سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدین به ورکشاپ اول از پکیج آنریل انجین 5، یعنی جلسه 26 و پارت آخر فکر میکنم این دیگه و پارت 6 میشه و امیدوارم که تا اینجای جلسه لذت برده باشید. به بچه ها من به یه نکته برخوردم. این شیشه که ما اینجا ساختیم تو قسمت لومن خیلی خوب نشون میده و اوکیه، اما خب توی قسمت در واقع اینجا بیاد بیرون یکم هنگ کرده. توی قسمت پس تریسینگ الان خیلی خوب نشون میده، اما تو قسمت پس تریسینگ که موقعی که اونا که RTX دارن پس تریسینگ روشن میکنید یه حالت فلز مانند میگیره. نمیدونم چرا، البته شاید واسه بعضیا تو اتفاق بیفته واسه بعضیا نیفته، ولی داخل این کانتنت وقتی که خود آنریل باز میکنید برای همه داره. این MS داخل اینجا یه حالت متریال داره. خب مثلا اینجا سرچ کنید میاره، مثلا بزنید متریال گلاس نکنید، متریال گلاس خیلی داره. شما میتونید از این استفاده بکنید، اینو بدید به این خیلی راحت از این میتونید. حالا قبلی هم اگه میخواد رنگشون مثل این بشه میتونن رنگشون رو آبی رنگ کنن که همچین چیزی داریم که حالا مثلا پس تریسینگ هم روشن کنیم نکنید عالی، در واقع عالی خودشو نشون میده. خب میریم در واقع داخل دوربینا. من فکر کنم این دوربینی که من اینجا کاشتم فکر میکنم بله جاش کلا خراب شده. نمیدونم کلا جاش کجا بود، جایی که برای این گذاشته بودم مثلا یادم نیست. فکر میکنم اینجا بودش، فکر میکنم. حالا نکته دیگه هم که هستش بچه‌ها، البته اینو کاشتم بچه‌ها، ایناش اینه. یه بار چک کنم. بله بریم بچه‌ها، نکته‌ای که هستش ما اینجا اومدیم در واقع قسمت 3D اومدیم اینجا دوربینو گذاشتیم. من این گلاس و این تیکشو بردارم، یکم کند شده برای همین یکم چون رندر گرفتم معمولا کم به سیستم فشار میاد. قسمت رندر اومدیم یه لول سکونس گذاشتیم اینجا، یه دوربین گذاشته بودیم و این دوربینو آوردیم. به بچه‌ها خود دوربین یه سری تنظیمات داره و ما این تنظیمات رو میتونیم داخل کار داشته باشیم. نکنید همین ویو دقیقا همینه. هم این اگه میخواید تنظیمات توی کل صحنه‌تون پیش بیاد میتونید تو پست پروسس همه این کارا رو انجام بدید. مثلا چی؟ مثلا الان بریم داخل این دوربین، میایم اینجا، میایم داخل دوربین، جی رو میزنیم اوکی. خب بخشید اینجا جی رو میزنیم، اینجا میایم سرچ میکنیم پست پروسس. قسمت پست پروسس بچه‌ها ما اینجا کاملا مشخص کردیم که آقا رفلکشن و فلان اینا همه اوکی باشه. قسمت لنز هم داشت دیگه، قسمت لنزش می اومدیم بلومو قطع کردیم و اکسپوژر. حالا اکسپوژر اینجا میتونه بچه‌ها حتی بیشتر هم بشه، حتی مثلا 11.5. میتونیم یه صحنه یکم روشن‌تری داشته باشیم، یا مثلا 11.2 11.3 فکر کنم خوب باشه، 11.4 عالیه. قسمت پست پروسس اینجا تو قسمت لنس فلر مثلا یه سری تنظیمات اینتنسیتی رو دوباره میتونیم زیاد بکنیم و چیزهای دیگه. حتی نکنید کالر گریدینگ که مهمترین قسمتی که در واقع ما اینجا کار داریم باهاش همینه. اینجا تمپرچر صحنه رو میشه تنظیم کرد. مثلا کالرش مثلا میتونیم تنظیم بکنیم صحنه گرم باشه، سرد باشه. نکنه الان صحنه کاملا سرد شد، یا مثلا صحنه گرم داشته باشیم. میبینید
اینا همه قابل تنظیم، ولی خب ما کلا صحنه رو درست کردیم دیگه، اصلا نیازی نیست. تنها چیزی که برام مهمه اینجا یه ساتوریشنی که میتونیم در واقع درست بکنیم، یه دونه کنتراسته که به نظر من مهمه. این ساتوریشن رو من روشن میکنم، میگم قسمت پایین و مثلا اینو میذارم 5. ببینید رنگا کلا داغون، همه چی داغون شد. میذارم 1، میذارم 0، ببینید سیاه‌سفید شد. میذارم 5 یا مثلا 8 اوکیه. 9 هم خوبه. یکم ساتوریشن رو کم کردم. خب حالا کنتراست رو میزنم اینجا، حالا کنتراست رو میزنم رو 2. ببینید خیلی زیاد شد. 1 و 2 بهتره، حدوداً باز یکم بهتر مشخصه. ببین بچه اینجا این نورا رو میبینید اینجا، یادتونه یه سری نکات جلسات پیش بهتون گفته بودم؟ ببینید الان من نورا رو کلیک کردم میگه، خب نورا الان برای من سلکته. این اسپیکولار اسکیلش کم میکنه. الان اینجا نکن، این دوتا نور باید بره. میذارم 0. ببینید رفتش. این نکات خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. میام قسمت کنتراست، دوباره پست پرس کلیک میکنم قسمت کنتراست اینجا. اینو مثلا میذارم 1.5. زیاده. 1.1 نمیشه اونجوری گفت. 1 و 2. 1.1 خوبه. یکم مثلا پایین بذاریم 8، یکم حالت صحنه یکم تار میشه، یه جوری میشه. معمولا 1.1 خوبه. حتی گاما رو هم میتونیم بیایم تنظیم بکنیم، یکم با گاما یکم ور بریم. مثلا 2 بذاریم چی میشه؟ ببینید چی شد. مثلا 5 بذاریم چی؟ اینجوری شد. معمولا 1 و 2، 1.3 اینا خیلی خوب میشه کار. 1.3 مثلا میبینید 1.2 بهتره. الان حدوداً اوکیه. من ساتوریشن رو فکر نمی کنم 9 خوب باشم. 1 خوبه. میام پایین. گین هم میتونیم تنظیم بکنیم، ولی خب اینا دیگه مهم نیست به نظرم. و مثلا میذاریم 2. میبینید 1 و 2 همون 1 اوکیه. حل 1 و 1 میذارم. اینو هی باید تغییر بدید، هی نگاه بکنید تغییر بدید. و بچه‌ها ببینید همینا رو واسه شادو، فقط میخواید شادو زیاد بشه، این پررنگ بشه و فلان، اینا دیگه دست خودتونه. حتی داخل خود دوربینم ما اینا رو داریم و میتونیم تنظیم کنیم. من اینو ببینم بچه‌ها، اینو بذار خاموش کنم ببینم. به نظرم اینا برش دارم. میخوام این سایه رو دیوار باشه. و نکته دیگه هم که هستش همین بود. نکته ای هست که توی دوربین، حالا بچه ها ببینید تو کامرا، توی دوربین میریم داخل دوربین، همون تنظیمات اگه دوست دارید فقط توی کامرا دیده بشه، میاد اینجا خیلی راحت داریم ما. و مثلا شما نمیخواید تو کل صحنه الان چیزایی که من زدم، نه اکسپوژر رو زیاد کردم، نمیدونم کنتراست زیاد کردم، ساتوریشن رو زیاد کردم، شما میخواید فقط توی دوربین باشه، توی کل صحنه‌تون نمیخواید باشه، میایید همینجا خیلی راحت و آسون قسمت کامرا، یا مثلا بذارید ایناش پست پروسس، میبینید تو قسمت پست پروسس لنز همه اینا رو میشه تنظیم کرد. میبینید کار گریدینگ، همون چیزایی که الان گفتم، تمپرچر رو نمیدونم، تو قسمت گلوبال کنتراست و اینا. اگه اینجا تغییر بدید فقط توی این دوربین تغییر میکنه، توی دوربینای دیگه تغییر نمیکنه. پس حواستون باشه. نکنم من ساتوریشن رو من میذارم 5 اینجا، خب نکنید چه اتفاق میفته براش. بکنم توی
5 من گذاشته بودم. یعنی چون یکم کند شده اصلا تغییرات رو نمیبینید داخلش، ولی فقط مخصوص همین دوربینه. خب میایم اینجا حالا چند تا لول سکونس درست میکنیم بچه‌ها. نگید الان لول سکونس ما اینجا اوکی بود، یعنی تنظیم و رندر ما اوکی بود، فقط اونایی که پس تریسینگ دارن باید میتونن در واقع پس تریسینگ رو روشن بکنن و پی ان جی. اونایی که ندارن میان دیفرنت رندرینگ رو روشن میکنن و جی پی جی. و اینجا آنتی الیاسینگ رو بچه‌ها معمولا من 2 میذارم مثلا، یا مثلا از این و بخوام خیلی با کیفیت باشه از 4 معمولا کیفیت خوبی میده و کیفیت جالبیه. همین الان من سیوش کردم، یعنی سیو شد. از این برمی دارم یه دوپلیکیت میگیرم میذارم بغل، میذارم 0.2. خب کامرا میام اینجا این کامرا رو میگیرم اینو بازش میکنم. کامرای 2 که نه، چون کامرای 2 تغییر کرده. کامرای 3 رو میگیرم، کامرای 3 رو میگیرم اینو برش میدارم، اینم همینطور. میندازم اینجا، ببین همون. اینجا باز میتونه حالا همه چی دوباره باز تغییر بکنه. میایم اینجا الان کامرای 2 دیگه، اینو خاموش کنم. کامرای 1 و کامرای 2 اینجاست. اگر دیدیم اعمال نشده هیچی، یه راه حل دیگه بهتون میگم. میایم تو کامرای 1 میخوایم تنظیمات رندر کامرای 1 رو که الان اینجا تنظیم کردیم و انتقال بدیم به اون یکی. یعنی نمیخوام دوباره آقا بشینیم اینجا اینا رو تنظیم بکنیم، اینا رو دوباره تنظیم بکنیم. چی کار میکنیم؟ میایم اینجا سیف پریست رو میزنیم، اینجا میزنیم مثلا MM، اسمشو گوشیم MM. خب دوباره همینجا میتونیم تنظیم بکنیم، همونجا MM رو اینجا میزنیم یس، همه اینو دوباره میاد. خب اکسپتش میکنیم. سعی کنید اول سیو آل رو بزنید. اوکی رندر. من بریج و اینا همه رو میبندم. امیدوارم حالا رندرشو بگیره. ببینید بچه‌ها اینجا میبینید چه 128 اون 64 بود که زدم. خب دقیقا همینجاست. ضرب در 2 میکنه و اضافه میکنه، یعنی اون 64 هر چی بیشتر باشه یا مثلا ضریبش رو میتونید زیاد کنید، مثلا 64 ضرب در 4 بشه، کیفیت خیلی بیشتر میشه. یعنی 4 بار اون 64 سمپل رو حساب میکنه، همون ساب سمپلی که اینجا هست. میبینید اون فریم رو به شما میگه، مثلا میگه 2 بار رد میشه روش، ولی سمپل ها اون دوندونایی که روش میذاره 128 تاست، یعنی میشه میگه 128 تا اون سمپلاشه. اینه مثلا ویری دیدید اینجوری مربع باکت این 128 تا در واقع عمل میکنه. الان یه فریمش رو رفت، میبینید 1 از 2 رو رفتش، الان شده 2 از 2 که الان کیفیت خیلی بیشتر میشه. خب بچه‌ها رندرش هم گرفتش، ببینید اینجا رو، یه رندر خیلی خوب و عالی گرفت. حالا میتونین این نورای پشت پنجره که گذاشته میتونین بیشتر هم بشه بچه‌ها، که یکم این سایه هایی که این زیر است یکم کنترل بکنه و بهتر بتونه در واقع شناساییشون کنه، اون در واقع متریال بهتر نشون بده اون زیر اون مبلو. که
ببین بچه ها، من اینجا 64 گوش شدم دیگه. این دفعه مثلا میذارم 16 که یکم تایم رندر کم بشه. و اینجا هم همینطور. توی اینجا آنتی آلیسینگ یا 64 بوده، میذارم 16. اینم میذارم همینجوری 2 باشه فعلا. و دوربینای دیگه هم میتونم اضافه بکنم الان بهش. دوربینای دیگه هم که هستش، بذارید من اینو از دوربین در بیام. چون که هم احتمالا برای شما هم رندر بگیر نکن اینجوری کند میشه بچه‌ها، خیلی کند میشه اصلا. چون نتونید تکون بخورید از توش، چون رم کم میاره دیگه. چون همزمان رندر گرفته الان داره صحنه رو محاسبه میکنه و دوربین گذاری هم کردیم. خب 100% تأثیرشو گذاشته داخل صحنه. من اینم ببینم. آره ببینید این نور من گوشم اینجا مثلا شدتش هم زیاد میکنم، میذارم 3. ببینم 8 بذارم چقدر. آقا تو اوکیه؟ ببینم. نمیخوام خیلی هم روشن بشه ولی نکنه الان نور خوبی داره داد بکا. میدم مثلا 6 یا مثلا 5. 6 اوکی بود. یکم نور رو بیشتر میکنه. فقط رو امیدوارم زیاد به اطراف صدمه نزنه، فقط علاوه نوری. ببینید سایه ها رو یکم از بین میبره، برای همین بذارم 3. یا اصلا شما از پنجره حتی میتونید اینو بیارید جلوتر. ببینید از پنجره میتونید بیارید جلوتر. چون یکم نور رو همون پرده باز یکم خورده دیگه و نور یکم میچرخونیم به سمت مبل. یه سری ترفنده خیلی کوچولویه که میتونید استفاده بکنید داخل کارتون. ببینید یه سایه خوبی هم داد، عالیه. اینجا هم خوبه. بریم لول سکونس دیگه میاریم، در واقع از همین دوپلیکیت میکنیم اینجا 0 3. اوکی. اینجا لول سکونس رو میتونیم البته این سومیه که آوردیم، اینم از 4می که میتونه بیاد اینجا. عالیه. دوپلیکیت دوباره 0 4. اینم میتونیم بیاریم اینجا. میبینید همه اینا در واقع یه ترفنده ریزه که فقط وقتتون رو زیاد نگیره. میشه میگم چون اگه بیاد دونه دونه اینا رو دوباره بشین درست بکنین اصلا واسه خودش یه بلبشوریه. این انتخاب کردیم، اینم انتخاب کردیم، اینم انتخاب کردیم. میریم اینجا. اینم اوکیه. میریم عقب، دوباره دوپلیکیت میگیریم 0 6. میریم اینجا حذف. اینم میدیم اینجا. عالیه. بچه این دوربین نمیفته،
بعضیتون این سوال میکنید آقا دوربینا رو چیکار کنیم فلان، اینا به خدا تو رندر نمیفته. خود آنریل انجن کلا هضم میکنه اینا رو. عالیه. خب بچه‌ها من اینا رو در واقع اینجا چیدم. ببینید حواستون باشه اگه میچینید سعی کنید این عکس اینجا بیاد، خب براتون تا اینجا بره. مثلا ببینید اینجا هم تو دومی هم واکنید همینطور همینجوری بره. واقعا تو سومی فکر نمی‌کنم باشه. ببینید نیستش، این براتون رندر نمیگیره، میره اصلا یه جای دیگر رو براتون رندر میگیره که اصلا اشتباهه. این کامرا رو میزنید، فقط این کامراشو انتخاب میکنید، قبل اینجوری میندازید داخل اینجا، خودش دیگه اینجا میشناسه و اینو میگیرید اینجوری میکشید تا اینجا تمام. میبینید و داخل اینم بچه‌ها نکنید الان من اینجا براتون در واقع گفتم چجوری سیو بکنید دیگه، گفتم اینجوری سیو بکنید و راحت براتون بیاره. ولی تنظیمات نهایی الان اینه برای اونایی که جی تی ایکس دارن. رو پی ان جی میذاریم معمولا یا جی پی جی میذاریم. جی پی جی هم خوبه، جفتش هم خوبه. این دیفراد رندری روشن باشه. آنتالیسینگ بچه‌ها من فعلا واسه اینکه رندر این سریع رندر بگیره رو 2.16 گذاشتم. شما میتونید مثلا بذارید رو 4.64 128 نمیدونم، اینو مثلا 128 250 هر چی بیشتر باشه کیفیت بیشتر میشه. و اینجا هم همینطور و اوتپوت هم اینا هم همینطور. من اینو دوباره سیوش میکنم. ببینید من سیوش کنم مثلا اس اس. خب بذارید دوباره بیاد سیو از پریست اس اس. اینا این دفعه انتخاب در واقع سیو میکنم. میام اینجا دقیقا همون تنظیم رندر میاد واسه من. نکنید 2.16 همه چی عالی، دقیقا همه چی درست میشه. و اون رندر هم که برای من گرفتش. الان اینا رو فقط دونه دونه اول اینکه پرتاب کردید اینجا اگه دید نیومد اینو میزنید و اینجا میکشید تا 5 ثانیه مثلا بکشید، بذارید این بره. یکم متاسفانه سیستم دیگه نمیکشه اینقدر سنگین شده. میبینی بعضی از جاها باید یکم آروم آروم پیش برید. میبینی یکم طول میکشه ولی خب میشه. این پنجمی حالا اینو میزنیم چون قبلا رو برده بودم جدی خودش میشناسه. اینو میگیریم میکشیم تا اینجا، اینو میگیریم میکشیم تا اینجا. اینم همینطور به این صورت. بچه‌ها این جلسه ببخشید که اول عذرخواهی میکنم که اینقدر زیاد شد چون واقعا نیاز بود که بگم اینا رو، ولی خب تو پارت‌های مختلف گذاشته بودم که حالا دیدید دیگه. و یه خبر خوبم این که از جلسه بعد دیگه کلا میریم تو رندرهای خارجی و رندرهای خارجی با هم دیگه پیش میبریم و ببینیم اونجا خب خیلی نکات خفنی بهتون میخوام بگم و میدونم که فوق العاده به دردتون میخوره و استفاده خواهید کرد ازش و برای همین خودم خیلی مشتاقم که سریعتر این جلساتی که در واقع براتون فرستادم همه رو ببینید، اونا که عقب موندن همه ببینن بعد بریم سراغ اونا. و من اینا نمیبینید اتوماتیک خودش میاد. من میخوام این رندرها رو بگیرم آخرش براتون قرار بدم که در واقع شما رندر نکنید، همه اینا میاد. بعد اینا رو دونه دونه خودش رندر میکنه بچه‌ها. شما یکیشو بزنید از اون اول رندر میکنه تا آخر مگه اینکه خاموشش بکنید. مگه اینکه بیاد اینجا اینو خاموشش بکنید که رندر نگیره.
اینم از این. همه چی سر جاش اوکیه، همه چی عالیه. من این رندرام پاکش کنم که روی اینا نیاد چیزی. و اینم از این. این که اینجا بودش، بذاریم میرم اینور. عالیه. 4 تا 5 6 7 8 تا اوکیه. بچه‌ها من این رندرها رو میگیرم و آخر این ویدیو قرار میدم. و قبل اینکه بچه‌ها کلا ویدیو رو ببندید، اول لایک بکنید، سابسکرایب بکنید. میدونم که این جلسه براتون مفید بوده و سعی کنید هر کسی که میشناسید به این جلسات رو بهش معرفی بکنید تا بتونه اونم استفاده بکنه و هممون با هم دیگه پیشرفت بکنیم و در واقع بتونیم یه جور دست هم دیگه رو بگیریم و بریم بالاتر. و همین بچه‌ها، من رندرها اینو میگیرم براتون قرار میدم آخر این ویدیو و منتظر جلسه بعد باشید. جلسات خیلی خیلی خفن‌تر تو راهه. تازه داریم شروع میکنیم به در واقع پارامترهای خیلی خیلی باحالتر و جالبتر. مرسی از همتون و تا ورکشاپ بعد و جلسه بعد فعلا خدا نگهدار.